عصر دلنشینی بود برای مردم آلمان. در حالی که همه داشتن به زندگی عادی و روزمره‌شون می‌پرداختن و توی خیابونا پرسه می‌زدن، اما یکی کنار یه مسافرخونه وایساده بود و داشت از دور وضعیت اتاقاشو بررسی می‌کرد. میره طبقه اول، دونه دونه اتاقا رو چک میکنه، اما چیز با ارزشی داخلشون پیدا نمیکنه. ولی یکی از اتاقا نظرش رو جلب میکنه. میره جلو، میبینه یه دختری حدوداً 10 ساله روی تخت خوابیده و پتو رو هم کشیده رو خودش. بالای سرش وای میسه، لحظه ای مکس میکنه و بهش خیره میشه. با سرعت دستاشو حلقه میکنه دور گردن اون دختر و گردنشو گاز میگیره، درست مثل یه ومپایر. این اولین قاتل زنجیره‌ای امروز ماست. با من همراه باشید. وقتتون بخیر. به یک ویدیوی جنایی دیگه خوش اومدید. اگر بار اول دارید چهره من رو میبینید خیلی خوشحال میشم سابسکرایب کنید. البته اگر فن ترو کرایم هستید. ما توی این چنل پرونده های جنایی واقعی رو با هم بررسی میکنیم و تمام مدارک و شواهدی که برای اون پرونده موجوده رو من در اختیار شما قرار میدم. البته این رو هم بگم محتوای چنل من برای افراد زیر 16 سال، افرادی که اعصاب پرونده های جنایی رو ندارن و یا مشکلات قلبی دارن مناسب نیست. قبل از شروع پرونده چند تا نکته رو خدمتتون بگم. اولین نکته، محتوای این ویدیو بسیار خشنه. از اون ویدیوهای خیلی خشنه. مورد بعدی، بخشی از قسمت‌های این پرونده شامل کودکان هم میشه، پس این رو در نظر داشته باشید. اگر چنین محتوای شما رو اذیت میکنه یا حالا اون قسمت‌ها رو یک مقدار میتونید بزنید جلو یا اینکه به ویدیوهای قبلی من سر بزنید. و اما مورد آخر، تمام اطلاعات و داستانی که دارم من براتون امروز تعریف میکنم قبلا داخل اینترنت پخش شده و موجوده. شما با مسئولیت و میل شخصی و کامل خودتون دارید ویدیوی من رو تماشا میکنید. بریم ادامه پرونده. تا اونجایی گفتیم که یک شخص مهاجم، یک قاتلی وارد اتاقی میشه. اتاق یک مسافرخونه‌ای بوده و یک کودکی رو میبینه که روی تخت خوابیده. این کودک حدوداً 10 سالش بود. بهش حمله میکنه و قبل از اینکه کودک فرصت انجام هر کاری رو داشته باشه گردنش رو گاز میگیره. این گازش انقدر شدید بود که قشنگ همینطوری گردن این بچه خون میومد. شخص قربانی در حال تلاش بود تا بتونه خودش رو از شر این مهاجم نجات بده، خلاص کنه، که متاسفانه سرش محکم میخوره به لبه تخت. در واقع قاتل سرش رو میکوبه به لبه تخت و از حال میره. وقتی که از حال میره قاتل با انگشت به این دختر تجاوز میکنه، نه با آلت جنسیش. این چیزایی که دارم براتون تعریف میکنم از اعترافهای خود قاتله. در ادامه میگه من یه چاقوی جیبی داشتم، چاقو رو درآوردم، گردن این کودک رو بریدم و صدای چیکه چیکه خون که از گردنش میومد میریخت روی زمین و همینطور میریخت روی دستم، از دستم میچکید روی زمین، همش تو گوشم پخش میشد. اون چند دقیقه واقعا صدای جذاب و آرامش بخشی داشت. حدود 3 دقیقه طول میکشه تا خونریزی این کودک کم کم از بین میره، کمتر و کمتر میشه. قاتل همونجوری کودک رو میذاره سر جاش و خیلی راحت از مسافرخونه خارج میشه، میره سراغ زندگیش. نه تنها در کل تاریخ جنایات توی آلمان در جنگ جهانی، بلکه توی کل دنیا قتل‌های قاتل امروز ما خیلی پیچیده بود و موجب ترس مردم شده بود. این شخص کسی نبود جز پیتر کورتن که تونسته بود رعب و وحشت رو به صورت جهانی ایجاد کنه. ما در حال حاضر توی دوسلدورف هستیم. میزان خشونت‌ها توی
قتل هایی که پیتر انجام میداد خیلی بالا بود. حالا دیگه پلیسا فقط دنبال این نبودن که شخص مجرم، شخص قاتل رو پیدا کنن و به سزای اعمالش برسونن، دستگیرش کنن و آرامش به شهر برگرده، بلکه یکی از دلایلی که خیلی دنبال این آدم بودن این بود که بتونن بفهمن این کیه، تو ذهن و مغزش داره چی میگذره و یه مقدار آزمایش‌های روانشناسی روش انجام بدن. برگردیم به قتلی که پیتر انجام داده بود. فردا صبحش خبر به گوش پلیس میرسه. به سرعت میان توی صحنه جرم. جسد یک کودک رنگ پریده رو پیدا میکنن. وضعیت اتاق خیلی به هم ریخته بود، پر از خون بود و همینطور متوجه شده بودن که کودک زبونش بین 2 تا دندوناش گیر کرده. روی گلوش 2 تا زخم بود، یکیش کم عمق، یکیش پر عمق تر. اونی که کم عمق تر بود جای گازی بود که پیتر گرفته بود و اونی که عمقش بیشتر بود همون برشی بود که با چاقو روی گلوی این دختر ایجاد کرده بود. همینطور یه زخمی بالای سر این کودک پیدا میکنن که میفهمن بر اثر ضربه خوردن به تخت این زخم به وجود اومده و با همون ضربه مغزی شده. این اولین قربانی پیتر بود. بهتون گفتم دیگه توی اینترو. اسمش کریستین 10 ساله بود. یه مدرسه اتفاقا همون اطراف میرفت. پدرش یه میخونه‌ای داشت، یه بار داشت و بلافاصله پلیس به عموی کریستین مشکوک میشه. حالا چرا؟ اسامی توی این پرونده اکثرا اسامی آلمانی هن. من نمیدونم دارم تلفظشون رو درست میگم یا نه. چیزی که من راجبشون سرچ کردم به لهجه امریکن اکسنت من گوش دادم تلفظ اسم رو. حالا اگه جای اشتباه گفتم اسمی رو دیگه خودتون به زبان خوب آلمانی که بلدین ببخشید. اسم عموی کریستین اوتو بود. روز قبل از اینکه این اتفاق برای کریستین بیفته عموش رفته بوده پیش پدرش و درخواست یه پولی کرده بود. گفته بود که یه مقدار پول به من قرض بده، من تیکه تیکه این پولو بهت برمیگردونم. پدرش قبول نکرده بود. گفته بود من نمیتونم این مبلغ رو بهت بدم و توی همون بار میخونه شدیداً با هم درگیر میشن، بحثشون میشه و درگیری حالا جوری نبود که فیزیکی باشه، اما درگیری کلامی، فش و فشکاری میکنن. در نهایت آخر که عموی کریستین میخواست از اون بار خارج شه، شروع میکنه پدرش رو تهدید کردن. بهش میگه یه کاری میکنم که هرگز فراموش نکنی، من یه جوری حال تو رو میگیرم. از اون طرف توی صحنه جرم یه دستمال پارچه‌ای پیدا میکنن که روش حروفی نوشته شده بود PK. پدر کریستین میگه این دستمال متعلق به من بود و احتمال خیلی زیاد برادرم همون روز که اومده بود منو ببینه دستمال رو برداشته بود از من، حالا کش رفته بود. اما ما میدونیم قاتل کس دیگه ایه و خب احتمال خیلی زیاد خود کریستین دستمال پدرش رو برداشته بود. به هر حال این دستمال توی صحنه جرم پیدا شده بود، به علاوه اون تهدیدی که روز قبل عموش باباشو کرده بود. خب اینا همه دست به دست هم میده تا پلیس انگشت اتهامو بگیره سمت اوتو، عموی کریستین. شک پلیس به اوتو زمانی بیشتر شد، یعنی دیگه 100% شد که متوجه شدن به این کودک با انگشت تجاوز شده، نه با آلت جنسی و همینطور سرش اول خورده به یه جا، اول ضربه مغزی شده، بعد بهش تجاوز شده. اینا همه یه الگویی رو به پلیس نشون میداد که یکی که از اقوام یا نزدیکای کریستین هست میخواسته یه جوری آسیبی به یه شخص دیگه برسونه، یعنی به پدر کریستین. این کارها رو کرده که حال بابا رو بگیره، اما از اونجایی که بالاخره برادرزادش بود و نمیتونست بهش حالا تجاوز کنه یا نمیخواست زجر کشیدن این دختر رو ببینه، اول به قتل میرسونتش، سرش رو میکوبونه به یه جا، بعد با انگشت بهش تجاوز میکنه که رد گم کنی به وجود بیاره. پلیسا مثلا فکر کنن خب این یه آدم غریبه است، در صورتی که واقعا یه آدم غریبه قاتل بود. اوتو رو دستگیر میکنن. هر چقدر میگه من گناهکار نیستم، من این کارو نکردم، درسته که ما با هم بحث کردیم اما من برادرزادمو دوست داشتم، من هرگز به کریستین آسیب نمیرسونم، باور نمیکنن. تا دادگاه هم براش برگزار میکنن، اما روز آخر دادگاه هیئت منصفه نمیتونن قانعشن که واقعا اوتو این قتل رو انجام داده. میگن که مدارک اونقدری زیاد نیست که ما بتونیم بگیم این قتل کار این آدم بوده. پس در نهایت اوتو آزاد میشه. اما خب
میره توی جامعه‌ای که حالا همه داشتن بهش به چشم یک قاتل نگاه میکردن. گفتیم که پیتر بعد از انجام این قتل خیلی ریلکس برمیگرده خونش، میگیره میخوابه و فرداش هم میره یه باری اونجا بوده دقیقا روبروی همون مسافرخونه، میره اونجا برای خودش یه بیر اوردر میده، میشینه به آبجو خوردن و همینطوری خبر این قتل داخل کل اون بار پیچیده بود. همه راجع به این قتل با هم داشتن صحبت میکردن. پیتر هم داشت میشنید دیگه، از اون طرف هم میشنوه که پلیس به یک کس دیگه مظنونه، خیلی خوشحال شده بود. این ترس و وحشتی که بین مردم پخش شده بود توی بار پیتر رو خیلی به وجد میاره، خوشش میاد، احساس قدرت بهش دست میده که مردم از قتلی که من انجام دادم این همه ترسیدن. حالا دیگه از دستگیری هم در امان بود و انگیزه های سادیستیش تازه بیدار شده بود. پیتر حالا بیشتر و بیشتر میل و اشتها به خون ریختن رو داشت توی خودش احساس میکرد و دلش میخواست که بره قتل‌های بیشتری انجام بده. یکم میخوام از دوران کودکی پیتر براتون بگم. پیتر توی 26 می سال 1883 به دنیا اومد. اون زمان فقر و محرومیت یه جورایی میشه گفت بیشتر مناطق و شهرها و کشورها رو در دنیا گرفته بود. به خصوص خانواده‌ای که پیتر داخلش بود. 13 تا بچه بودن که پیتر بزرگترین بچه این خانواده بود. پدرش یک شخص معتاد به الکل بود، اعتیاد شدید و همینطور گرایش‌های سادیستی هم در این آدم در پدرش زیاد دیده میشد. از همون ابتدا عادت داشت که مدام بچه‌هاش و همسرش رو، یعنی مادر پیتر رو، بزنه، مورد حمله قرار بده، تحقیر کنه. جایی هم که زندگی میکردن یه اتاق و آپارتمان خیلی خیلی کوچیکی بود، یعنی آپارتمان نمیشه واقعا، اما یه اتاقی زندگی میکردن. شما حساب کنید 13 تا بچه با یک پدر و یک مادر همه با هم چپیده بودن توی اتاق خیلی کوچیک و در نهایت فقر داشتن زندگی میکردن. خب با این وضعیت افتضاحی که توی خونه داشت طبیعتا اصلا دلش نمیخواست توی خونه باشه، توی اون شلوغی یه اتاق خیلی کوچیک با اون همه آدم بچپه داخلش. همش تلاش میکرد زمانش رو بیرون از خونه بگذرونه. وقتی که 9 سالش بود با یه آقای بزرگسالی آشنا میشه. این آقا پیتر رو با یه مفهومی آشنا میکنه. اون عمل چیزی نبود جز پارافیلیا یا بیستیالیتی. برای کسایی که نمیدونن پارافیلیا چیه، به سکس با حیوانات، تجاوز در واقع به حیوانات، وقتی که آدم‌ها تجاوز میکنن، سکس میکنن به حیوانات، بهش میگن همون پارافیلیا. این آقا میاد و به پیتر میگه که تا حالا با حیوونا سکس داشتی، حالا پیتر 9 سالشه، تا حالا با حیوونا بودی، رابطه جنسی برقرار کردی، خیلی حال میده. هی واسه این تعریف میکنه، هی بهش میگه. خیلی برای پیتر جالب بود. اول از همه میره سراغ یه سگ و سعی میکنه که به اون سگ تجاوز کنه. بعد از این اتفاق چند روز بعدش با 2 تا از دوستاش، 2 تا از همکلاسیاش، همسناش رفته بودن لب یه رودی و داشتن با هم بازی میکردن. اما موضوع اینه پیتر نمیخواست با اون 2 نفر بازی کنه و اونا از این موضوع خبر نداشتن. یکیشونو هول میده توی آب. اون بچه هم شنا بلد نبود و خود پیتر هم میره سعی میکنه که این بچه رو خفه کنه توی آب. اون یکی دوستش میاد که بهشون کمک کنه و پیتر اون دوستش رو هم خفه میکنه. 2 تا کودک رو توی همون سن 9 سالگی غرق میکنه، خفه میکنه و وقتی هم که خانواده‌شون میان، مردم با خبر میشن، هیچ کس نمیفهمه این کار پیتر بوده. همه فکر میکنن که یک اتفاق ناگواری افتاده، یک حادثه‌ای بوده که حالا پیتر تونسته جون سالم به در ببره. حتی پیتر بهشون اینطوری میگه که دوست اولم داشت غرق میشد، من رفتم نجاتش بدم، اون یکی دوستمونم اومد، اونم شنا بلد نبود، اونم غرق شد، من نتونستم هیچ کدوم این 2 نفر رو نجات بدم. اما واقعیت اینه که خود پیتر این 2 تا بچه ها رو خفه کرده بود. یه ذره بیایم جلوتر، برسیم به دوران نوجوانی پیتر. وقتی که سنش ذره اومده بود بالاتر، حالا دیگه به صورت
مداوم تجاوز به حیوونا رو انجام میداد. سراغ گوسفندا میرفت، خوک، سگ، هر حیوانی که توی مزارع و اینا پیدا میشد به مراتب بهشون تجاوز میکرد و اصلا این دیگه خیلی براش عادی شده بود. برعکس این میلی که به حیوانات داشت از نظر جنسی و واقعا به اوج لذت جنسی میرسید، با آدما اصلا اینطوری نبود. یعنی کسی اصلا دوست دختر نمیدید در کنار این آدم، تا اینکه یه بار تو یکی از این تجاوزاش اوج لذت و ارگزم خودش رو کشف میکنه، ولی خیلی دارکه. زمانی که داشت ریپ انجام میداد به یکی از این حیوونا، یه قسمتی از گلوشون رو پاره میکنه و اون حیوان میمیره و یه عالمه خونریزی میکنه و همون موقع پیتر میفهمه که چه لذت جنسی بیشتری بهش دست داده. این میشه که میفهمه خب ابعاد جدیدی از خودش پیدا میکنه. من سکس با حیوانات رو دوست دارم و وقتی که میکشمشون و مشاهده میکنم اون خونی که از گلوشون میاد، به اوج لذت جنسی میرسم. سال 1899 پیتر در حالی که فقط 16 سالش بود از خونه فرار میکنه، چون نمیتونست دیگه زندگی توی اون خونه رو تحمل کنه. اون شلوغی، اون فقر، اون بدبختی و این همه زورگویی پدرش رو. از طرف دیگه هم حالا خودش رو خیلی خوب شناخته بود و دوست داشت بره سراغ این تمایلات عجیب غریب و بیمارگونه‌ای که داره. اما تا پاشو از خونه میذاره بیرون، چند هفته بعدش پدرش رو هم دستگیر میکنن، میندازن زندان، چون به یکی از خواهرهای 13 ساله پیتر پدرش تجاوز کرده بود. یعنی به دختر خودش تجاوز کرده بود. این رو هم بهتون بگم، پدرش رو فقط 3 سال زندان نگه میدارن. یک پدری که به بچه خودش تجاوز کرده فقط 3 سال میره زندان. جنگ جهانی اول شروع میشه و تمام آدم‌ها رو داشتن صدا می‌کردن که بیان خدمت کنن، بیان برای جنگ حاضر شن. خب پیتر هم جزو یکی از همون آدما بود. نمیتونست نره چون میمدن دستگیرش می‌کردن. اما مشکلی داشت زمانی که به آرمی ملحق شد، اونم نظم و انضباطش بود. این آدم اصلا یاد نگرفته بود نظم و انضباط یعنی چی. هیچ وقت توی خونه و خانواده‌ای نبودش که نظم و انضباط اصلا هیچ کدومشون بلد باشن. پس خیلی به مشکل میخوره. محیط پادگان و کلن اون جاهای نظامی خیلی براش اذیت کننده بود، واقعا آزارش میداد و نمیتونه دووم بیاره. تصمیم میگیره که فرار کنه. فرار هم میکنه اما به سرعت دستگیر میشه و میندازنش زندان. حالا پیتر چندین سال باید زندان باشه و اصلا هم دوست نداره زندان باشه. اصلا از خونه فرار کرده بود فقط به خاطر اینکه خونه رو مثل یه زندان میدید. حالا افتاده یه جای بدتر از محیط خونه. اینش برای من جالب بود توی این کسی که به بچه خودش تجاوز کرده رو 3 سال انداختن زندان، اما کسی که از جنگ فرار کرده، از آرمی فرار کرده رو بیشتر 3 سال میندازن زندان. یعنی حکمی که بهش میدن بیشتر از 3 سال بود. نمیدونم منطقشون اینجوری بود اون موقع. به هر حال این زندان رفتنه یکی از طبق گفته های خود پیتر یکی از اصلی ترین جرقه هایی بود که باعث شد پیتر به جنایت های بیشتر و مختلف فکر کنه. اون روزها و هفته های خیلی سختی رو توی زندان میگذروند و هر عذابی که میکشید، هر روزی که بهش سخت میگذشت، همش با خودش فکر میکرد که من روزی که از زندان آزاد شم دیگه نمیخوام فقط برم سراغ حیوونا، میخوام برم سراغ آدمها، کارهایی که با حیوونا کردم رو آدمها انجام بدم. هر چقدر از عصبانیت پیتر نسبت به شرایطش بگم کم گفتم. نسبت به گفته های خودش خیلی ناراحت بود از اینکه فقط به خاطر فرار کردن از پادگان افتاده زندان و خیلی هم توی زندان باش بد رفتار میکردن. خود پیتر هم خیلی عصبی شده بود. هر چیزی که میشد با همه دعوا میکرد، با نگهبانا دعوا میکرد و چند بار بر اثر این دعواها میفته انفرادی، سلول انفرادی. توی سلول انفرادی میفهمه که خب اوکی آخیش درسته که هیچ پنجره‌ای نیست، همه جا خیلی خفه است، خیلی جام کوچیکه، اما خودم و چه آرامشی توی محیط هست. همین باعث میشه که هر بار
از سلول انفرادی میومد بیرون، دوباره باز یه گندی بالا بیاره، یه کاری بکنه که بندازنش سلول انفرادی تا بشینه از صبح تا شب، شب تا صبح نقشه بکشه، برنامه بچینه که وقتی از زندان آزاد شدم این کارو کنم، اون کارو کنم و با خیال پردازی این قتل ها مدام خود ارضایی میکرد. سلول انفرادی براش شده بود یک فضای امنی که بتونه رویا پردازی های سادیستی و خود ارضایی هاشو ادامه بده. بالاخره از زندان بعد از چند سال آزاد میشه و میره به آلتنبرگ. اونجا با یه خانومی آشنا میشه، یک روسپی بوده که البته روسپیگری رو گذاشته بوده کنار و قبلا هم یک بار افتاده بوده زندان به خاطر اینکه مثل اینکه نامزدش رو به قتل رسونده بوده، در و تخته با هم جور شده بودن. زندگیش و اموراتش رو با جرم و جنایت‌های کوچیک میگذرونه، دزدی‌های کوچیک، خلاف‌های کوچیک. زندگی خیلی عادی هم داشت با این خانم، با هم ازدواج میکنن و یه 4 سالی رو با هم بودن. خیلی همه چیز نرمال و بی هیجان و معمولی بود برای پیتر. حتی بعد از یه مدت میره توی یه جایی که برای قالب سازی بود مشغول به کار میشه، یه چیزایی بلد بود چون حرفه پدرش هم این بود. با این حال این عادی بودن خیلی دوام نیاورد. پیتر تمام مدت به دوسلدورف فکر میکرد، جایی که تمایلات جنایتکارانش رو اونجا میتونست پیدا کنه، از جنایت‌های کوچیک تا آتش سوزی و برنامه‌ریزی هایی که برای حمله های جنسی و قتلاش انجام داده بود. اتفاقاً همراه همسرش به دوسلدورف هم برمیگردن. میگه ما توی غروب رسیدیم، من نور غروب رو که دیدم، خورشید که داشت غروب میکرد قشنگ رنگ قرمز خون بود و اینو من به عنوان یک فال نیک توی سرنوشتم تعبیر میکنم. حالا 4 سال جنایت هایی که درون پیتر وجود داشت، دوست داشت انجام بده و یه جورایی در این جعبه رو بسته بود، باز شده بود و با ورود به دوسلدورف یه مقدمه‌ای به وجود اومده بود که بره و بقیه جنایت هاشو انجام بده. الان ما رسیدیم به اون بازه زمانی که پیتر قتل اولش رو انجام داده. حالا میخواد بره سراغ قتل دومش. پلیس وقتی میرسه به صحنه جرم، جسد یک کودک 8 ساله به نام روزا رو زیر یه سری سنگ و آتش‌خال پیدا میکنه. روزا 13 ضربه چاقو خورده بود و یه بخشای زیادی هم از بدنش سوخته بود. مشخص بود که شخص قاتل و مهاجم تلاش کرده این کودک رو آتیش بزنه و حالا کودک کامل آتیش نگرفته. همچنین قاتل با چاقو به واژن روزا هم چندین و چند بار ضربه زده بود، خیلی خشن. چاقو هم همونجا ول کرده بود. جالبه. و روی چاقو پلیس ها آثار اسپرم رو میبینن، مشاهده میکنن. با توجه به این صحنه جرم پلیس ها به نتیجه‌ای میرسن. میفهمن که قاتل هدف اصلیش تجاوز به روزا نبود، چون اصلا به این کودک تجاوز نکرده بود، حالا تا اونجایی که تونسته بودن تحقیق کنن، و میزان خشونت توی این صحنه جرم خیلی بالا بود. همینطور بارها و بارها به واژن این کودک با چاقو ضربه زده. کسی که متجاوز باشه و به خاطر سکس بیاد جنایت انجام بده معمولاً این میزان از خشونت رو نشون نمیده. پس میفهمن قاتل یک شخص مریض و روانیه که خشونته باعث میشه به ارضای جنسی برسه. گفتم بهتون روی چاقو هم اسپرم پیدا میکنن دیگه. میفهمن اون چیزی که به قاتل اوج لذت جنسی رو میده خشونت هست، نه که حالا یک تجاوزی صورت بگیره. حالا دلیل این حمله پیتر سوای این که این آدم همینطوری داره تمایلات خشن تو خودش پیدا میکنه چی بود؟ چه اتفاقی میفته که پیتر میره سراغ
قربانی دومش و کلا میخوام از زاویه پیتر بریم حالا صحنه رو موضوع رو بررسی کنیم. 6 روز قبل از این اتفاق پیتر داشت واسه خودش تو خیابون راه میرفت. یه درگیری توی خیابون به وجود میاد بین 2 تا آدم. با هم بحثشون میشه، یکیشون چاقو در میاره و شروع میکنه ضربه زدن توی این دعوا و درگیری به شخص مقابل. 24 بار ضربه میزنه به اون یکی و پیتر هم وایساده بود داشت این صحنه رو نگاه میکرد. 24 بار چاقو خوردن یک نفر رو میبینه که خون راه افتاده و به وجد جنسی میاد. احساس میکنه که نمیتونه تحمل کنه. حالا که این صحنه رو دیده خودش باید یه کاری انجام بده، باید خودش رو توی همچین محیطی قرار بده و خودش باید کسی باشه که این چاقوها رو میخواد به یکی دیگه بزنه. میره خونه، با دیدن این صحنه بارها و بارها خود ارضایی میکنه، با دیدن اینکه 2 نفر با هم دعواشون شده تو خیابون، اون یکی داره اون یکی چاقو میزنه، اما هنوز اون جوری که دلش میخواست راضی نشده بود، ارضا نشده بود. تصمیم میگیره که بره یه قربانی پیدا کنه. میره تو خیابون یک کودکی رو میدزده، میبرتش توی یک لوکیشن خلوت، محیط خلوت و دیگه بقیه ماجرا رو میدونید که چطوری به اون کودک حمله میکنه، چه کارایی با اون کودک میکنه. و موضوع عجیب اینه که بعد از به قتل رسوندن این بچه بارها تا صبح باز برمیگشت به صحنه جنایتش، جسد بچه رو میدید، کاری که انجام داده رو میدید و باز خود ارضایی میکرد. یعنی انقدر حتی دیدن همچین صحنه‌ای برای این آدم میل جنسی به همراه داشت. برمیگشت میرفت بره خونه، باز طاقت نمی آورد، دوباره میومد صحنه رو بررسی میکرد. تا صبح بارها این کار رو انجام میده، تا اینکه صبح قبل از اینکه حالا خیلی خیابون شلوغ شه، هنوز صبح خیلی زود بود، یه فکری به سرش میزنه. تصمیم میگیره جسد دختر رو بسوزونه. خب بهتون گفتم توی پرونده مجرمانش آتیش سوزی هم داشت دیگه، کلاً از بچگی دوست داشت آتیش روشن کنه، آتیش را بندازه. اینطوری میشه که جسد این کودک رو آتیش میزنه و همونجا در حالی که این جسد داشت میسوخت شروع میکنه خود ارضایی کردن. طبق صحبت‌های خودش میگه اون روز من یکی از بهترین ارگزم‌های عمرم رو تجربه کردم. من در اوج آتیش به ارضای جنسی رسیدم. متاسفانه روی گردن این کودک هم جای گاز مشخص بود. خب این اصلا خبر خوبی برای پلیس نبود، چون یک کودکی چند روز قبل به قتل رسیده بود دقیقاً با همین الگو. حالا یک کودک دیگه دوباره به قتل رسیده بود، یک مقدار متفاوت‌تر، یک مقدار خشن‌تر، آتش سوزی هم بهش اضافه شده بود، اما جای گازه روی گردن یکی بود. خیلی پلیسا واقعا ترسیده بودن، چون حالا دیگه فهمیده بودن با یک قاتل زنجیره‌ای روانی دیوانه روبرو هستن و نمیدونستن باید دنبال کی بگردن، چون اصلا مدرکی نداشتن. اولین چیزی که خیلی ترس مردم رو زیادتر میکنه مطبوعات داخل آلمان بود. روزنامه ها همه شروع میکنن تیتر میزنن خوناشام دوسلدورف. چند هفته بعد یه آقایی رو دستگیر میکنن به خاطر اینکه در تلاش بود به 2 تا خانم تجاوز کنه. دست و پاهاشون رو با طناب بسته بود و میخواست ریپ انجام بده بهشون. اینو دستگیر میکنن میارن اداره پلیس و در کمال تعجب و ناباوری شروع میکنه اعتراف کردن به اینکه اون خوناشام دوسلدورف هست، اون منم. دونه دونه به تمام جنایت هایی که انجام نداده، ما میدونیم پیتر دیگه، اعتراف میکنه و میندازنش دیوونه خونه. نمیدونم برای چی این کارو کرد، خیلی تحقیق کردم نتونستم دلیلش رو پیدا کنم. معمولا گاهی اوقات اونایی که به دروغ اعتراف میکنن یا واسه پول یه معامله با پلیس این کار رو انجام میدن که خب چنین معامله بینشون نبود، یا واسه این کار رو انجام میدن که زندگی خیلی حقیرانه‌ای دارن و اگر توی زندان یا آسایشگاه‌های روانی بیفتن شرایط براشون خیلی بهتره تا هم تو خیابون باشن. به هر حال هیچ جا ذکر نکرده بودن دلیل این اعتراف‌های نادرست این آدم چی بود، ولی خب دستگیرش میکنن، میگن بفرمایین خوناشام دوسلدورف رو پیدا کردیم، دیگه خیال مردم راحت باشه.
اما توی چند هفته آینده همچنان میزان خشونت این شهر خیلی بالا بود. پلیس یک عالمه پرونده داشت از جنایت‌های خشن که حالا یه ذره روش‌هاشون متفاوت تر بود و خوناشام دوسلدورف هم که خب زندانی کرده بودن دیگه، فرستاده بودن دیوونه خونه، خیالشون راحت بود. نمیدونستن اینا کار کیه، کی داره این جنایت‌های خشن رو انجام میده. بعضیا با چاقو بهشون حمله شده بود، بعضیا با چکش به سرشون کوبیده شده بود، بعضیا بر اثر خفگی مرده بودن. اینا همه رو پلیس میدید و خب براش عجیب بود که چرا اینقدر خشونت داره تو این شهر زیاد میشه. پیش خودشون میگن خب اوکی یه قاتل دیوونه دیگه دوباره شروع به کار کرده. موضوع اینه که پلیس هنوز نفهمیده بود شخص اشتباهی رو دستگیر کرده، هنوز نفهمیده بود قاتل کاملا بیرونه و داره واسه خودش آزادانه و راحت میگرده و میچرخه و بین مردم زندگی میکنه و فرسنگ ها فاصله داره تا بفهمه قاتل کیه. چند ماه بریم جلوتر. یه شبی بود که قرار بود نمایشگاه برگزار شه، از این نمایشگاه‌های بزرگ که پر از غرفه‌های مختلفه. دیدین قطعاً غرفه مردم میان، بعضیاشون رستورانه، بعضیاشون مثلا اجناسشون رو میفروشن و خیلی همه خوشحال بودن. شهر خیلی شلوغ بود، همه دوست داشتن توی این نمایشگاه بزرگ شرکت کنن. پیتر هم زده بود بیرون به امید این که امشب بتونه توی این شلوغی قربانی پیدا کنه. دوربر ساعت 10:30 شب میشه. با 2 خواهر میخوام آشناتون کنم. گروترود 5 ساله و لوئیس 14 ساله. این 2 خواهر رفته بودن به نمایشگاه سر بزنن و حالا دیگه در حال ترک کردن نمایشگاه به سمت خونه بودن. داشتن راه میرفتن که از پشت بوته ها یه غریبه‌ای بهشون نزدیک میشه، میاد بیرون نزدیک میشه بهشون و اسمشون رو میپرسه. میگه که اسمتون چیه؟ شما اینجا چی کار میکنید؟ اینا میگن که خودشون معرفی میکنن، میگن ما یه ذره هم ترسیده بودن، داریم از نمایشگاه برمیگردیم خونم. غریبه ازشون میپرسه بچه‌های خوبی بودین؟ خب این 2 بچه هم سری میگن آره بودیم. میگه که به خواهر بزرگه میگه تو مهربونی؟ لوئیس مهربونه؟ میگه که آره من دختر خیلی خوبیم، من هیچ وقت کار بد نکردم تو زندگیم. میگه میری برای من یه سیگار بگیری از اون نمایشگاه؟ و لوئیس با اکراه قبول میکنه. میگه خواهرت پیش من میمونه، جاش امن، نگران نباش، تا تو بری برای من سیگار بگیری. سیگار رو که گرفتی بیا دست خواهرتو بگی با هم برین خونه. بهش پول میده. لوئیس هم بودو میره سمت نمایشگاه تا یه سیگار بگیره و بیاره بده به این آدم غریبه و بودو برن سمت خونه. این غریبه که حالا با یک کودک خردسال تنها مونده بود، آروم دستشو میذاره روی دهن و دماغ این بچه، میکشونتش پشت بوته ها و به همون روشی که میدونیم به قتل میرسونتش. خیلی آروم و بی سر و صدا گلوی این بچه رو میبره و وای میسته که خواهر بزرگه هم بیاد. وقتی خواهر بزرگه میاد صداش میکنه، میگه بیا خواهرت پشت بوته هاست، بیا دنبالش با هم بریم و با همون روش خواهر بزرگتر رو هم به قتل میرسونه. صبح روز بعد جسد این بچه ها پیدا میشه پشت بوته ها و پلیس میبینه که این بچه ها خفه شدن، گردنشون بریده شده، آثار گاز روی گردنشونه اما اثری از قاتل نیست. خب قطعا متوجه شدید دیگه اون غریبه همون پیتر بود. بعد از ظهر همون روز یک دختری که خدمتکار بود میره اداره پلیس و یک گزارشی میده. خیلی هم حالش بد بود، وضعیت جسمیش خیلی به هم ریخته بود و در حال خونریزی بود. میگه که من یه مردی منو دستگیر کرد و تلاش داشت که منو بکشه. وقتی که بهم گفت بیا با هم سکس داشته باشیم و من ریجکت کردم، من بهش گفتم ترجیح میدم بمیرم اما با تو سکس نکنم، اونم شروع کرد با چاقو به من ضربه زدن و گفت پس بمیر. اما به طرز معجزه‌آسایی این دختر از اون ضربه های چاقو جون سالم به در برده بود و حالا آمده بود اداره پلیس، داشت تمام مشخصات رو میداد. اتفاقا میگه من صورت ظارف رو دیدم، مرد خوش قیافه‌ای بود، خیلی تیپش اینا معمولی بود، خوب بود.
خیلی فیس بی‌تفاوتی داشت و حدوداً میشه گفت هولوش 40 ساله بود. خب مهاجم کسی نبود جز پیتر. توی چند هفته آینده 3 تا قتل دیگه پلیس پیدا میکنه. همشون دخترهای جوان بودن. همشون یا با چاقو، با ضربه های شدید و زیاد، تعداد زیاد چاقو به قتل رسیده بودن، یا با چکش مرده بودن. خیلی وضعیت بدجوری داشتن و پلیس نمیدونست اینا کار کیه. اما ما میدونیم اینا کار کیه. تمامشون قربانی های پیتر بودن. من دونه دونه اسامی قربانی ها رو، دلیلی که توی این پرونده نمیگم چون همینجوری پرونده یه مقدار طولانی هست، داستان برای گفتن توی این کیس زیاده و دوست ندارم اساء ادب نباشه اگر من اسم قربانی ها رو بیان نمی کنم. تنها دلیلش اینه وقتی توی یک پرونده ای اسم خیلی گفته میشه معمولا مخاطب گیج میشه و من دوست ندارم شما گیج شید. برای همین اون دسته از حالا قربانی هایی که یک داستانی هم در کنارش میشه براتون تعریف کنم اسمشون رو میگم. بعضی ها رو هم اسکیپ میکنم. یه وقت فکر نکنید که این بقص بی احترامی ندارم به شما به قربانی ها. به هر حال دوباره برگردیم به پرونده. وضعیت شهر واقعا آشفته بود. همین که مردم فهمیده بودن اون قاتلی که پلیس دستگیر کرده به اسم این که ما خوناشام دوسلدورف رو گرفتیم دروغه. خب پس این کیه که داره این قتلا رو انجام میده و اینقدر گاز میگیره و اینقدر قتلاش خشن. از طرف دیگه یک قاتل زنجیره‌ای داشت همزمان کنار پیتر توی شهر فعالیت میکرد. یعنی شما حساب کنید دیگه واقعا اون شهر جای زندگی نبود. دوباره چند روز میایم جلوتر. 7 نوامبر یک پسر بچه 5 ساله‌ای ناپدید میشه. در حالی که خانواده‌اش، نیروهای پلیس همه دنبال این بودن بتونن این بچه رو پیدا کنن و به خانواده‌اش برگردونن. یه روزنامه معروفی هم بود توی آلمان، یه نامه دریافت میکنه. این نامه متن داخلش بود با یه نقشه. توی این نامه نوشته شده بود، یکی نوشته بود من این کودک رو به قتل رسوندم، این بچه‌ای که داریم دنبالش میگردیم. فلانجا هم جسدشه، این هم نقشش. قشنگ آدرس و اینا رو همه رو کشیده بود، کروکی براشون کشیده بود که برن پیدا کنن. نزدیک یک کارخونه‌ای بود این آدرس. پلیس میره به این آدرس و اتفاقا در کمال تعجب جسد یک کودک رو پیدا میکنن که همین کودک 5 ساله مفقود شده بود. یک عالمه آجر و آوار و آتشغال انداخته بود روی جسد شخص قاتل و بچه در اثر خفگی همراه با 35 ضربه چاقو به قتل رسیده بود. 2-3 ماه بعدی جامعه، نیروهای پلیس شاهد یک سری حمله های خیلی وحشیانه بودن توسط یک نفر که خیلی هم قیافش رو هیچ کس نمیدید. این حمله ها خیلی شدید بود، معمولاً باعث میشد که زخمی بشن، مثلا یهو با یه چکشی، با یه جسم سختی حمله میشد به این آدم یا با چاقو، اما منجر به مرگشون نمیشد. برخلاف نیروی زیادی که پلیس گذاشته بود تا بتونن مهاجم و قاتل رو پیدا کنن. البته تا اینجا هنوز پلیس نمیدونه همه این گنده یک نفره، ولی خب مثلا فکر میکرد یکی هست، اونی که داره حالا گردن مقتولینش رو گاز میگیره یک نفره، چند نفر دیگه هم این وسط حالا یا دارن کاپیکاری میکنن یا دارن اونا هم یه جوری جنایت انجام میدن. به هر حال همش دنبال این بود که بتونه این افراد رو دستگیر کنه، اما واقعا هیچ نتیجه‌ای به دست نمی آورد. مشکلی که این وسط بود و پلیس ها خیلی گمراه می شدن، روش های حمله و جنایات پیتر بود. خیلی وقتا از سلاح‌های متفاوتی استفاده می‌کرد. یه بار با چاقو، یه بار نمیدونم با چوب، یه بار با چکش، یه بار تجاوز می‌کرد، یه بار نمی‌کرد. اصلا همش این الگوش در حال تغییر بود و خب معلومه که پلیسا گیج میشن. اما ما میدونیم قرار نیست همیشه پیتر تا آخر این داستان برای خودش راحت بره بگرده و هیچ وقت هم دستگیر نشه. از اونجایی هم که توی اکثر کیس ها با هم مرور کردیم، قاتلای زنجیره‌ای خیلی شانسی یهو دستگیر میشن یا یه سوتی میدن. قراره همچین اتفاقی هم برای پیتر بیفته.
بریم به 14 می سال 1930 با یک دختری آشنا شیم به نام ماریا. ماریا توی یک شهر دیگه زندگی میکرد، در واقع توی یک روستایی زندگی میکرد و به خاطر اینکه بتونه یه کاری داشته باشه، یه منبع درآمدی واسه خودش درست کنه، میاد به دوسلدورف. توی اون روستایی هم که بود به عنوان خدمتکار کار میکرد، اما خب وضعیت درآمدش خوب نبود. به امید اینکه بتونه بیاد یه مقدار پول بیشتری در بیاره، پا میذاره به دوسلدورف و خب همونطوری که گفتم وضعیت مالیش اصلا خوب نبود، یعنی نمیتونست بره هتل، نمیتونست جایی رو هم مستقیم بره مثلا یه خونه‌ای واسه خودش اجاره کنه. تو خیابونا در حال راه رفتن بود که یه آقایی میبینتش. از این آقا آدرس یه خوابگاهی رو میپرسه. این خوابگاه یه خوابگاه خیلی ارزون قیمتی بود، مخصوص خوابگاه خانوما بود. بهش میگه میدونی این خوابگاه کجاست؟ به امید اینکه حالا بتونه بره یه اتاق قیمت خیلی پایینی توش پیدا کنه. این آقا هم میگه آره من میتونم راهنماییت کنم، دنبال من بیا. دنبال این آقا میرن، با همدیگه یه چند دقیقه‌ای رو راه میرن تا نزدیک یه پارک میشن. این پارک از این پارک‌های جنگلی بود که توش درخت و اینا خیلی زیاد بود. این آقا بهش میگه باید از این پارک رد شیم، بعد این پارک خوابگاهیه که تو میخوای. و این ماریا همونجا استاپ میکنه. قبل از اینکه وارد دوسلدورف شه اخبار رو خونده بود. میدونست که یک شخصی یا اشخاصی توی شهر مشغول به جنایت هستن، به کودکان، به زنان، به همه آسیب میرسونن و خیلی باید حواسش رو جمع کنه. یه ذره بد به دلش میافته، میبینه خب اینجا که یه پارکیه پر از درختای بلنده، این آدمم که من نمیشناسم، این میتونه همون خوناشام دوسلدورف باشه. بهش میگه که نه من نمیام داخل این پارک. اون غریبه وای میسه اصرار میکنه، میگه بیا من بهت نشون میدم. این اصرار میکرد، ماریا میگفت نه. توی همین بگو مگو که بودن، یه آقای دومی میاد پیش این دو نفر، پیش ماریا و اون یکی غریبه، و میپرسه که چی شده؟ مشکلی هست؟ اتفاقی افتاده؟ تا این شخص دوم میاد، غریبه اولی پا میذاره به فرار میکنه. خب فکر میکنید پیتر بود؟ نه، پیتر نفر دومی بود که اومده بود. من نمیدونم چرا اون نفر اول انقدر اصرار میکرد به ماریا که بیا من بهت میخوام خوابگاه رو نشون بدم. خب یه نفر از تو یه آدرسی پرسیده، تو هم بهش داری نشون میدی، نمیخواد حالا ادامه‌شو بیاد دیگه، اصرار کردن نداره. یعنی من فکر میکنم اون آدم هم یه دزدی کسی بود، ولی به هر حال شروع میکنه فرار کردن. حالا ماریا میمونه و شخصی که ناجیش نجاتش داده، پیتر، که در واقع پیش خودش فکر کرده قاتل نفر اول بود، اما قاتل کنارش وایستاده داره بهش لبخند میزنه و نقش یک فرشته رو داره اینجا برای ماریا ایفا میکنه. بهش میگه چی شده؟ چه مشکلی پیش اومده؟ ماریا میگه که اینجوریه. من نظر شرایطش توضیح میده، میگه من از مثلا فلان روستا اومدم، دنبال کارم، وضع مالیم خوب نیست و دنبال یه جایی میگردم که حالا بتونم تا صبح باشم، برم بعد کار پیدا کنم، شغل پیدا کنم. تو جایی سراغ داری به من بدی؟ پیتر بهش میگه که آره من میتونم تو رو ببرم خونه خودم. ماریا یه ذره این پامپا میکنه، بهش میگه ببین رک بهت بگم، اگر که من با تو بیام خونه‌ات به این معناست که ما باید با هم سکس داشته باشیم و من نمیخوام با تو سکس کنم. پس یه جای دیگر رو به من معرفی کن، یا حالا اگه نمیتونی کمک کنی من راه خودم رو برم. پیتر بهش میگه آره یه جای دیگر رو میتونم بهت معرفی کنم، دنبالم بیا. یه مسیر دیگه ای رو میرن، باز میرسن به یک منطقه‌ای که اون منطقه هم یک مقدار جنگلی بود، درختای خیلی بلندی داشت. همونجا پیتر ماریا رو میکشه پشت درختا و در حالی که دستشو گرفته بود رو گردنش، یه ذره حالت خفگی داشت، به ماریا دست میداد. بهش میگه که ما میتونیم با هم باشیم یا نه؟ میتونم تو رو داشته باشم، واسه من میشی؟ و ماریا قطعا در جواب میگه نه. پیتر خیلی به حرفش اهمیت نمیده، بهش تجاوز میکنه. اما یه اتفاقی میفته. در حالی که داشت به ماریا تجاوز میکرد، ماریا اصلا مقاومتی از خودش نشون نمیده. نه داد میزنه، نه جیغ میزنه، نه سعی میکنه دفاع کنه، مبارزه کنه، هیچی. این مقاومت نشون ندادن ماریا باعث میشه که
پیتر دلش نخواد بکشتش. ببینید تمام لذت جنسی پیتر برای حالا سوای دیدن خون واسه این بودش که ببینه قربانیش داره زجر میکشه، حالا داره خونریزی میکنه، داره ضربه‌ای بهش وارد میشه و ماریا این رو نمیداد به پیتر، این رو نشون نمیداد بهش. در تمام مدتی که ریپ داشت روش انجام میشد بی حرکت مونده بود. پیتر لحظه احساس میکنه اصلا گرایشی نداره این آدم رو، اینجوری من نمیتونم بکشمش و رهاش میکنه. پیتر میره سمت خونه خودش. ماریا هم زنده مونده بود. این بار اما دل پیتر آشوب بود. فهمید بعد از این که رفت خونه نباید قربانی رو ول میکرد. چه سوتیی داده. تا نصف شب توی اتاق راه میرفت، قدم میزد، با خودش فکر میکرد و مدام به خودش میگفت این چه گندی بود من زدم. در نهایت یه تصمیمی میگیره. ببینید تا این لحظه هیچ چیزی نتونسته بود حمله های خوناشام اون شهر رو، خوناشام دوسلدورف رو به پیتر ربط بده. اما حالا یک قربانی رو ول کرده بود. این قربانی درسته که آسیب فیزیکی حالا مثلا با چاقو و اینا بهش نرسیده بود، اما تجاوز شده بود دیگه. پس قشنگ میرفت اداره پلیس و هویت پیتر رو لو میداد. این چیزی بود که مدام تو ذهنش بود. حالا یه چیز جالب بهتون بگم در رابطه با پیتر. یادتونه اوایل پرونده گفتم با یه خانومی ازدواج میکنه؟ هنوز هم با این خانوم بود، با هم زندگی میکردن و خیلی هم اوکی بودن. تمام این مدت که پیتر در حال انجام تجاوزها و قتلهاش بود، زنش هم بود توی زندگیش. البته که از هیچ کدوم از این مسائل خبر نداشت، اما پیتر یه زندگی نرمالی رو با زنش داشت میگذرون و اتفاقاً اهمیت هم میداد به زنش. نه که خیلی عاشقش باشه و دوستش داشته باشه. پیتر جزو آدمایی بود که نمیتونست خیلی احساسات و عشق و علاقه رو درک کنه اونجوری که ما ازش تعریف میکنیم، اما اهمیت زیادی به زنش میداد. تصمیمی که میگیره چی بود؟ تصمیم میگیره به زنش همه چیزو بگه. زنش رو صدا میکنه و همه چیز رو براش تعریف میکنه. میگه ببین اینطوریه، این خوناشام دوسلدورف که میگن من این قتل ها رو انجام دادم، من این کارها رو کردم، من این تجاوزها رو انجام دادم. خب توی صحبت‌های اولیه این موضوع هضمش خیلی برای همسرش سخت بود، خیلی براش اذیت کننده بود. اما دلیل اینکه پیتر این چیزا رو واسش تعریف میکنه، میگه ببین دیر یا زود پلیس میاد و منو پیدا میکنه. خب اون وقت تو میمونی و یه نام بدی که از من توی زندگی تو هست همه میگن این زن همون قاتل است و من که میافتم زندان و احتمالاً میکشن، اعدامم میکنن. از اونجا به بعد تو میمونی بدون هیچ پولی، بدون هیچ آینده‌ای و تا زمان پیریت باید خیلی با بدبختی زندگی کنی، چون بدنامی من همیشه همراهته و من دوست ندارم اینطوری باشه. پس تو بیا منو به پلیس لو بده، معرفی کن و در ازاش هم جایزه بگیر، چون جایزه خیلی زیادی گذاشتن برای هر کسی که بتونه این خوناشام دوسلدورف رو معرفی کنه یا دستگیر کنه. برو به پلیس بگو که من تازه فهمیدم همسر من این قاتله، چنین قاتلیه، چنین مجرمیه و در واقع خوناشام دوسلدورفه. اما اینطوری که من الان دارم بهت میگم بیا با هم نقشاشو بچینیم، اونطوری نرو به پلیس بگو ضایع بشه. یه حالتی بگو که انگار من در جریان نیستم و تو داری میری منو لو بدی. همسرش اول خیلی مخالفت میکنه، میگه که نه بیا دوتامون خودکشی کنیم، بیا به زندگیمون پایان بدیم. اما پیتر این حرفا رو قبول نمیکنه، تصمیمش رو گرفته بود. بعدها پیتر توی خاطراتش، توی صحبتهاش میگه که یکی از سخت‌ترین کارهایی که انجام دادم متقاعد کردن همسرم بود تا بره بر علیه من شهادت بده و حالا اصلا کلا راجع به این موضوع باهاش صحبت کنم خیلی حالش بد شده بود. خب هر کی باشه حالش بد میشه، بفهمه سالهای سال داره با یه قاتل زنجیره‌ای زندگی میکنه. اما در ادامه پیتر میگه این کار میتونست خیلی حال من رو بهتر کنه. حداقل میدونستم اگر تو کل دنیا یه کار خوب انجام دادم اونم برای همسرمه، واسه اینکه آیندهش با پول سیف شه. بعد از تمام این صحبت ها
چند تا وسیله برمیداره جمع میکنه توی یه چمدون کوچیک، خونه رو ترک میکنه، میره توی یک مسافرخونه نزدیک یک کلیسا و تا صبح آروم میخوابه. فردا صبحش همسرش میره اداره پلیس، طبق نقشه‌ای که با پیتر کشیده بودن همه این حرفا رو به پلیس میزنه. میگه که من فهمیدم همسرم خونه‌شام دوسلدورفه، به من دیشب اعتراف کرد، اما اگه بفهمه که من اومدم و دارم به شمال میدمش منم میکشه. بهش میگن الان همسرت کجاست؟ میگه که مثلا رفته توی یه مسافرخونه نزدیک کلیسا فلان خیابون، میخواد یکی دیگر رو به قتل برسونه، داره برنامه قربانی بعدیشو میچینه. پلیس به سرعت با نیروهاش میرن به اون لوکیشن، محاصره میکنن اونجا رو و پیتر رو دستگیر میکنن. زمانی که پیتر از اتاق مسافرخونه‌اش داشت میومد بیرون، خیلی ریلکس بود، خیلی آروم بود و انگار که داشت خیلی عادی مثلا توی خیابون راه میرفت. انگار نه انگار حالا این همه پلیس ریختن و میخوان این آدم رو دستگیر کنن. یه آرامش خاصی داشت تو رفتارش. وقتی پیتر رو دستگیر میکنن، هرچی روانشناس برجسته داخل آلمان بود، دکتر بود، کاراگاه بود، اینا همه اومده بودن و دوست داشتن که این آدم رو از نزدیک ببینن، باهاش صحبت کنن، ببینن چی داره تو مغزش میگذره. پیتر همکاری میکنه، تصمیم میگیره که با تمام این روانشناسا و کاراگاه‌ها حرف بزنه، اطلاعات در اختیارشون بذاره. اولین چیزی که متوجه میشن حافظه خیلی قوی پیتر بود در تمام این صحبت‌ها. میفهمن که پیتر وقتی راجع به جنایاتش داره صحبت میکنه دونه دونه دیتیل رو یادشه، تمام جزئیات رو مو به مو میتونه بگه، اما وقتی به مسائل عاطفی احساسی میرسن، وقتی شروع میکنن ازش راجع به مسائل عاشقانه یا احساسی پرسیدن، لنگ میزنه، نمیتونه درست باشون صحبت کنه، نمیتونه خیلی جوابهای خوبی بده. قشنگ انگار که اون قسمتی از حافظش که مربوط به احساسات و عواطف هست مشکل داره. به تمام قتل‌هایی که انجام داده بود بدون هیچ زوری، بدون هیچ شکنجه‌ای، خیلی به قول معروف آزادانه اعتراف میکنه و حتی این وسط به حل یه سری پرونده های سرد شده کمک میکنه، پرونده هایی که پلیس نمیدونست که این قتل ها رو انجام داده، حمله هایی که پلیس براشون هیچ مهاجمی نداشت. میفهمه که حالا همه اینا کار پیتر بوده. اصلا تلاش نمیکرد تو صحبتاش که بگه اشتباه کردم یا ناراحتی از خودش نشون بده، برعکس یه سری توجیه ها هم می آورد. مثلا میگفت که به خاطر سیستم غذایی اینجوری شدم، یا میگفت من شرایطی که از بچگی بودم منو اینطوری قاتل درست کرده. حالا بیشتر در ادامه به این موضوع میپردازیم، اما یه ادعایی میکنه، میگه که من کودک ها رو هرگز اذیت نکردم، هرگز آزار ندادم، که ادعای خیلی چرتیه. نصف کسایی که این آدم به قتل رسونده و کشته فقط کودک بودن. البته میگم پیتر میگه من اذیتشون نکردم، شکنجهشون ندادم، آزاری بهشون نرسوندم. حالا احتمالا منظورش این بوده که قبل از اینکه اون بچه چیزی رو حس کنه مثلا کلشو کوبونده یا مرده یا گلوشو بریده، یا اینو مثلا آزار ندادن میدید و نمیدونم منتظر بود پلیس ازش احتمالاً تقدیر کنن. نتیجه نهایی که پژوهشگران و روانشناسا از پیتر به دست میارن این بوده که هدف اصلی پیتر رسیدن به ارگزم بوده، برای اینکه به یک اوج لذت جنسی برسه و همینطور دیدن خون، حمله های خیلی شدید، خشن، اینا همه برانگیختگی جنسی میداد به این آدم. اما یه مورد جالبی در رابطه با پیتر بود. پیتر تمام قربانیاش رو هم به قتل نرسونده بود. به خیلی ها رفته بود، تجاوز کرده بود و ولشون کرده بود. موقع تجاوز اگر به اون ارضا شدن میرسید ولشون میکرد. مثلا همجوری که داشت گردن قربانیشو فشار میداد که خفش کنه و ارضا هم میشد، بعد دیگه ول میکرد قربانی رو. بهش هم میگفتش که این عشقه، عشق همینیه که داری میبینی، مردشور این عشق رو ببرن اگر اینجوریه. ولی بعضی وقتها که اون میل شدیدش به قتل دیگه میومد رو و نمیتونست کنترلش کنه،
میرفت حالا قتل‌های فجیع انجام میداد. طبق گفته‌های خودش خیلی میل به نوشیدن خون داشت، بوی خون، دیدن خون، خوردن خون و حتی شنیدن چکه چکه خون رو زمین مثلا داره میچکه. اینا همه براش برانگیختگی جنسی داشت. میگه یه بار از یکی از قربانی ها انقدر خون خوردم که بعدش حالم بد شد، بالا آوردم. حتی در ادامه میگه چند ماه پیش وقتی که توی خیابون داشتم دنبال یه قربانی میگشتم و نمیتونستم هیچ کس رو پیدا کنم، به یک قو حمله کردم و گردن اون قو رو بریدم، سعی کردم خونش رو بخورم و اونجوری ارضا شم. یعنی این آدم اصلا انگار نمیتونست واقعا خودش رو کنترل کنه. نشسته بود دونه دونه قتل‌هاشو، جنایت‌هاشو تعریف میکرد. از شماره 1 رسید به 10، به 20، به 30، همینطوری هی داشت تعداد زیاد و زیادتر می شد. و خیلی بخوام عامیانه بهتون بگم، پشم بر تنه هیچ کس توی اتاق بازجویی ها نمونده بود. تمام روانشناسایی که حضور داشتن، تمام پلیس ها واقعا گرخیده بودن به معنای واقعی، هم به خاطر تعداد زیاد این جنایت هایی که پیتر داره تعریف میکنه، هم به خاطر نوع رفتار خود پیتر. به خاطر اینکه پیتر موقع صحبتاش وقتی قیافه پلیس ها، افسرها رو میدید که ترسیدن، هر میخندید، خوشش اومده بود، براش جالب بود، وحشت اونا واسش جالب بود و این خنده پیتر اونا رو بیشتر میترسوند. سرتون رو درد نیارم، این عدد میرسه به 79. ولی یه ذره عدد برای پلیس ها عجیب بود، یه ذره زیاد از حد بود. بهش میگن که ببین بعضی از این قتلایی که تو داری بهشون اعتراف میکنی بیشترش درست، اوکی، ولی بعضیاش قربانی توشون وجود نداره، ما قربانی پیدا نکردیم، گزارش مفقوده‌ای هم نشده. چی داری میگی؟ یه ذره به ما دیتیل بیشتر بده. اگر میتونی ما رو مثلا ببر جایی که حداقل خاکشون کردی، جایی که جسد رو مفقود کردی، منطقهش کجا بود. و پیتر چت و پرت جوابشون رو میداد. وقتی که بهش ازش این دیتیل رو میخواستن میگفتش که یادم نیست، و اگه یادم بود که خب میگفتم. و این عجیب بود، مخصوصا برای روانپزشکا. پیتری که اینقدر حافظه قوی داره، دیتیل تمام قتل‌ها و جنایت‌هاشو یادشه، دونه دونه ساعت دقیق چند بود، چند تا قطره خون چکید، از چپ رفت یا از راست رفت، این کار کرد یا اون کار کرد. پیتری که همه این چیزا رو میدونست، چطوری میشه که حالا اصلا دیتیل بعضی از جنایت‌هاشو ندونه؟ پلیس متوجه شد که پیتر داره یه ذره دروغم قاطی میکنه این وسط. حالا دلیل اینکه پیتر داشت دروغ میگفت چی بود؟ میخواست تعداد جنایت‌هاش بیشتر به نظر برسه، نامبر بالاتر بره و پول بیشتری به همسرش بدن. حالا یه موضوع جالبم بهتون بگم، اون دختری که پیتر آخرین قربانی تجاوز پیتر اصلا نرفته بود از این آدم شکایت کنه. یعنی پیتر فقط خودش به جونش یه استرسی افتاده بود که وای اون چهره منو دیده، الان میره به پلیس میگه، پلیس فردا میاد جلو در خونه من. تازه اونم اون زمان که اصلا نه CCTV بود، چیزی نبودش که حالا پلیس چجوری حالا میخواست تو رو پیدا کنه. گیریم اون آدم رفت و شکایت هم کرد، مشخصات تو رو هم داد که اصلا اسمتو نمیدونست، آدرس خونه‌تو نمیدونست، فقط قیافه ازت دیده بود. نهایتا میتونستن یه نقاشی از قیافه این آدم بکشن. خودش قشنگ به خاطر درست فکر نکردن، عجولانه فکر کردن و سوتی که داده بود قربانیشو ول کرده بود، با پای خودش رفته بود اداره پلیس و لو داده بود که کیه؟ که این قاتل دوسلدورف، خوناشام دوسلدورف منم. وقتی که ازش میپرسن چرا داری راجع به نامبر قتل دروغ میگی، خب میگه دیگه میبینه نمیتونه بیشتر از این گندش در اومده، میگه به خاطر همسرم. خب میدونستم که اون قراره یک جایزه ای از سمت پلیس بگیره، میخواستم از تعداد این قتل ها بیشتر باشه که پول بیشتری بهش برسه. و این هم خیلی برای روانشناسا عجیب بود. این آدمی که اصلا بخش عاطفی احساسی مغزش انگار لنگ میزنه و هیچ بویی نبرده از علاقه، دلرحمی، حس همدلی، حالا چطوریه که انقدر به فکر همسرشه؟
میگه که آره، حسی که من به همسرم دارم بیانش یک مقدار سخته، نمیتونم خیلی با کلمات براتون توصیف کنم، اما واقعا دوست ندارم وقتی من میدونستم دیر یا زود دستگیر میشم، دوست نداشتم وقتی که دستگیر شدم همسرم بی پناه بمونه و فقط به خاطر اینکه با یک آدمی مثل من وارد زندگی و رابطه شده آینده‌ای هم نداشته باشه. حداقل اینجوری میدونم که پولی که پلیس بهش میده میتونه یه مقدار آیندهش رو تأمین کنه. محاکمه پیتر خوناشام دوسلدورف که در مجموع تونستن 9 تا قتل و 7 اقدام به قتل رو بهش ربط بدن، در واقع برای همین 9 تا قتل فقط مدارک داشتن، مدارکی که از نظر فیزیکالی بتونن به پیتر ربط بدن سوای اعترافاتش. 7 تا اقدام به قتل هم 7 تا شکایتی بود که شده بود. در 13 اپریل سال 1931 آغاز میشه. دادگاهاش خیلی دادگاه‌های عجیبی بود. یه قفس مانندی تا بالای شونه داخل دادگاه میذارن برای اینکه این آدم نتونه فرار کنه یا حالا به کسی حمله کنه. البته که پیتر اصلا اخلاق اگریسیو و خشمگینانه خودش نشون نمیداد، اما خب واقعا مردم و پلیس‌ها ازش یه ذره میترسیدن. از اون طرف به خاطر اینکه مدارکشون خیلی زیاد نبود، یه سری چیزای عجیب غریب آورده بودن تو دادگاه که موقع صحبت کردن بتونن اینا رو به قاضی و هیئت منصفه نشون بدن. این چیزای عجیب غریب چیا بودن؟ جمجمه قربانی‌ها، اعضای بدنی که باقی مونده بود، چاقو، طناب، قیچی، چکش، لوازمی که پیتر باهاشون حمله کرده بود، حتی لباسهای قربانی‌ها و بیل‌هایی که گاهی اوقات پیتر تلاش کرده بود با این بیلا قربانی‌ها رو دفن کنه یا خیلی وقتا با این بیل‌ها هم حمله کرده بود. اینا رو هم آورده بودن تو دادگاه. شبیه یه موزه وحشت شده بود، شبیه نمایشگاه وحشتناک بود، نه شبیه دادگاه. اما شوک اولیه زمانی به تمام جمعیت وارد میشه که چشم تو چشم میشن با پیتر. منتظر بودن این هیولا رو ببینن، این خوناشام، این کسی که شهر رو اینجوری به هم ریخته، و اون وقت با پیتر کچلواری بدون هیچ عیب و ایرادی، موها قشنگ آبشونه شده مرتب، با همچین کسی روبرو میشن. قیافش، تیپش شبیه یه تاجر خیلی موفق و با جایگاه اجتماعی بالا بود تا یه قاتل زنجیره‌ای. با یه صدای خیلی آروم صحبت میکرد، آرامش داشت تو صحبتهاش و این بیشتر ترسناک بود، این درجه از خونسردی همچین آدمی. وقتی قاضی ازش میپرسه تو خودتو گناهکار میدونی، در کمال تعجب توی دادگاهاش میگه نه. میگه من این حرفا رو زدم که بتونم یه پولی به همسرم برسونم، نه من گناهکار نیستم. وقتی که روانپزشکا و دکترها متخصصین میان توی دادگاه صحبت کنن، میگن که پیتر مشکل روانی نداره. این آدم کاملا میدونه داره چی کار میکنه، میدونست داشت چی کار میکرد، به همه چیز واقف بود و با علم به این که این کارش اشتباهه این رفتار رو انجام میداد، جنایت ها رو مرتکب میشد. در واقع این آدم هدفش یک انتقامی بود از کل جامعه، از کل سیستم قضایی. خودش هم به این موضوع زیاد اشاره میکنه. برمیگرده به اون دورانی که افتاده بود زندان. بهتون گفتم از سربازی فرار میکنه و میندازنش زندان. میگن این آدم اصلا از بعد از اینکه از زندان اومده بیرون فقط و فقط تو فکر گرفتن انتقام بوده. حالا براش مهم نبوده که داره این انتقام ها رو از افراد بیگناه میگیره. به خیال خودش داشت به سیستم قضایی و پلیس آسیب وارد میکرد. البته که کم هم نیروی پلیس رو شرمنده نکرده بود، چون اصلاً به این آدم نزدیک نشده بودن. یک قاضی ازش میپرسه تو فکر میکنی وجدان داری؟ پیتر در جواب میگه نه، من خیلی به وجدان اعتقادی ندارم. چیزی که من میدونم اینه که در تمام مراحل، تمام لحظه هایی که داشتم قتل هامو انجام میدادم، جنایت میکردم، حس خوبی به هم دست میداد و میدونستم کارم اشتباهه، اما نیاز داشتم اون کار رو انجام بدم. در واقع میدونستم از نظر جامعه این کار اشتباهه و خب پلیس این رفتار رو نمیپسنده، ولی من نیاز داشتم اون قتل ها رو انجام بدم. میگه تقصیر من نبود که امروز این شدم،
میخواید ببینید چرا من امروز همچین شخصیتی دارم؟ برید از پلیسایی که توی زندان منو کتک میزدن بپرسید. برید از اون شکنجهگرایی که منو مینداختن تو انفرادی و تا میخوردم آزار و اذیت جسمی به من میدادن، از اونا بپرسید. خون تمام قربانی های من به گردن اوناست، نه من. در آخر هم میگه مجازات هایی که توی دوران زندان برای من انجام دادن باعث شد که من از مسیر انسان بودن خارج شم. اگر هم وجدانی داخل من بود، اگر چیزی درون من بود مثل انسانیت، از بین رفت. برای همین من موقعی که داشتم جون قربانیامو میگرفتم لحظه‌ای ترحم نکردم. خیلی هم توی صحبتاش فلشبک میزنه به اون زمانی که بچه بود، با اون بابایی که داشت، خونه به اون کوچیکی، فقر، فضای کم، و میگه اگر که آلمان جای درست حسابی بود، اینا رو پیتر میگه اون زمان، اگر که آلمان کشور درست حسابی بود هیچ وقت این اتفاقا نمیافتاد. چرا یه خانواده‌ای مثل خانواده ما باید این همه توی فقر می بود؟ ما توی یه اتاق با اون کوچیکی تو هم میلولیدیم، بعد مثلا چند تا خیابون اونورترمون یه قصر به چه بزرگی بود برای 2 آدم با یه عالمه حیوانشون که داخلش زندگی کنن. خب این یعنی سیستم غذایی شماها ایراد داره، شماها عدالتی توی کشورتون نیست. حالا الان اومدید خیر منو داریم میگیرید که چرا اینقدر قتل انجام دادم. وقتی ازش میپرسن چرا این قتل ها رو انجام میدادی، در جواب میگه ببینید چطوری براتون توصیف کنم، نزدیکترین مثالی که میتونم براتون بزنم خود شماهایید. وقتی که بدن برهنه یک انسان رو میبینید چطوری برانگیختگی جنسی براتون به وجود میاد. منم وقتی خون توی قربانی ها میدیدم، وقتی که شکنجه شدنشون رو میدیدم، همون میزان برانگیختگی جنسی واسم به وجود میومد. بالاخره اواسط دادگاهاش تن به همکاری میده، جزئیات قتلش رو بیشتر در اختیار کلاً هیئت منصفه و دادگاه میذاره و اعترافایی که داشت میکرد انقدر شرم‌آور بود برای پلیس ها، از این نظر که این آدم خیلی راحت برای خودش قتلاشو انجام میداد و پلیس اصلا عرضه اینو نداشت که دستگیرش کنه. وکیل پیتر میاد بحث دیوونگی رو مطرح میکنه، میگه پیتر دیوونه است، وقتی به جنون میرسید این قتل ها رو مرتکب میشد. اما این ادعا رو خیلی قبول نمیکنن، چیزی که وکیلش گفته بود که دیوونه است و نمیفهمه. موضوعی که خیلی برای همه عجیب بود روش انتخاب قربانی هاش و تمام این پروسه جنایت هاش بود. چرا؟ به خاطر اینکه فقط دنبال زنان نبود، زنا رو میکشت، مردا رو میکشت، بچه ها رو میکشت، حیوونا رو میکشت. اصلا انگار هر چیزی که قلب داشت و میتپید زیر پوست برای این آدم یه چیزی بود که بتونه بکشتش. هیئت منصفه 1.5 ساعت رفت برای شور، بیشتر 1.5 ساعت به وقت نیاز نداشت. بعد از 1.5 ساعت میان رأی نهایی رو میدن. در تمام موارد پیتر رو گناهکار و مجرم میشناسن. بهش 9 حکم اعدام دادن. بعد از اینکه حکمش رو شنید شروع کرد باز یه ذره به حالت خودشیفتگی صحبت کردن که آره من اگر این قتل ها رو انجام دادم به این علت بود و جامعه بد بود و خانواده‌ام بد بود، سیستم قضایی اینجوریه که اصلا انقدر دیگه این حرفاش داشت اذیت کننده و تکراری میشد و میگم از جایگاه یه ذره خودشیفته بودن داشت صحبت میکرد. قاضی اجازه نمیده حرفش رو ادامه بده، میگه بسه بابا. در 2 جولای 1932 درست وسط حیاط یک زندان قرار میشه خوناشام دوسلدورف رو با گیوتین اعدام کنن. اما پیتر حتی تا لحظه مرگش هم باید ما رو سورپرایز کنه و چیزای عجیب بهمون نشون بده. قبل از اینکه گیوتین بخوره به گردنش جدا شه، در گوشه اون پزشکی که کنارش بود میگه یه چیزو بهم بگو تو که دکتری، وقتی که سرم از بدنم جدا شه میتونم برای یه لحظه صدای خون خودمو که به خاطر کنده شدن گردنم داره فوران میکنه بشنوم. اگر بتونم اینو بشنوم این میتونه بزرگترین و آخرین لذت زندگی من باشه. یعنی این آدم انقدر تشنه خون بود که حتی از خون گردن خودش در لحظه اعدام هم نمیگذشت.
شخصیت پیتر برای من جزو قاتلایی بود که خیلی عجیب بود. واسه همین دوست داشتم که ببینم روانشناسا کلا، حالا چه روانشناسهای قدیم چه الان، در رابطه با کیس پیتر چه چیزهایی میگن. درسته که هیچ وقت نمیشه یک نسخه کلی رو پیچید برای قاتلهای زنجیره‌ای، اما خیلی از روانشناسها معتقد بودن و هستن که پیتر دچار یک خودشیفتگی شدیدی بود. حالا چرا؟ اینکه هیچ وقت سعی نمی‌کرد خودش رو پنهان کنه. مثلا خیلی وقتها حمله هاش توی روز روشن بود، خیلی وقتها به قربانی ها حمله میکرد و راحت ولشون میکرد. اون جز خودش کس دیگه ای رو نمیدید و اگر هم توی دنیا یک نفر رو خیلی دوست داشت خودش بود. به عواقب کارش ببینید زمانی فکر کرد که دیگه گندش در اومده بود و میدونست که 100% پلیس دستگیرش میکنه. تازه اون موقع به فکر این افتاد که خب بذار من بزنم یه حالی بدم، من که میخوام دستگیر بشم حداقل یه پولی بهش برسه. تا قبل از اون اصلا فکر نمی‌کرد توی حمله‌هاش که خب من یه زنی دارم، مثلا این یک مثاله. یا خیلی وقتا توی حمله‌هاش پیش خودش نمیگفت خب من الان این قربانی رو ول کردم، ممکنه که بره منو لو بده یا قیافه منو دیده. در کنار اینکه خیلی میل به خشونت داشت، خیلی هم دنبال این بود که خوشتیپ باشه، خوشتیپ بگرده، خوشپوش، حالا نسبت به اون زمان. اما با وجود بررسی گذشته‌ای که داشت، خانواده‌ای که حالا داخلش بود یا شرایط سختی که توی زندان تحمل کرده بود، باز هم هیچ روانشناس معروف و حالا کسی که نامیه من ندیدم بتونه ثابت کنه که این آدم بیمار روانی بود، این آدم دیوانه بود، مجنون بود، چیزی که وکیلاش سعی کردن توی دادگاه راجع به این آدم بیان کنن. در واقع پیتر از بیماری رنج نمی برد، کاملا با آگاهی قتل‌هاشو انجام میداد. سوای این که علاقه داشت به خون یا گرایشات جنسی خطرناک و مجرمانه، سوای حالا تمام این مسائل، یه هدف بزرگتری هم داشت که بارها هم توی اعترافاتش هم توی دادگاه بهش اشاره کرده بود: انتقام گرفتن از قانون، از پلیس ها، به خاطر اون دورانی که توی زندان گذروند. اما در نهایت یکی دیگه از گیج کننده ترین ویژگی های پیتر همین اهمیتی که به همسرش میداد بود. یه مقدار به خصوصیت اخلاقی که داشت از خودش نشون میداد نمیخورد. این موضوع با هم مچ نمیشدن و من وقتی داشتم مقاله روانشناس‌های مختلف رو توی این کیس بررسی میکردم، خیلی هاشون نوشته بودن که یک آدمی با این الگو، با این میزان از خودشیفتگی، خیلی از جنایت‌هایی که انجام داده، مشکلاتی که به وجود آورده، نباید اینطوری به همسرش اهمیت بده. یعنی این عجیبه. این نقطه خیلی توی این پرونده عجیب بود از نظر روانشناسی. این بود پرونده پیتر کورتر، خوناشام دوسلدورف. من تمام منابع رو چک کردم، هر اطلاعاتی که میشد در رابطه با این کیس پیدا کنم و در اختیارتون گذاشتم. به انتهای پرونده رسیدیم. امیدوارم که از کاور کردن من لذت برده باشید. فراموش نکنید که حتما راجع به این پرونده هر نظری دارید واسه من بنویسید، میام کامنت ها رو بخونم. وقتتون بخیر تا پرونده بعدی.